الان وقت قدردانیه. از کیا؟ از اونایی که مدت هاست بی وقت و انرژی و آرامششون رو گذاشتن در راه آگاه سازی و آزادی ایران. کسایی مثل مهسا نور، کوشا، نیما، نیکو، آریا روحی، الیکا، گلسا قمری، داریا صفایی، اوین، نهال و آروان و خیلی خیلی های دیگر. شما بهترین ورژن بچهای ایران هستید. وطن پرستید، چیزی که خیلی ها ندارن. خواستم بگم شماها سرباز وطن پرستان خط مقدم نجات ایران هستید. پوتین هاتون رو پوشیدید، لباس رزم به تن کردید و خط مقدم نجات ایران وایسادید. من از طرف هزاران ایرانی وطن پرست خارج کشور و از طرف ایرانیانی که داخل ایران هستن و کسی صداشون رو نمیشنوه سر تعظیم در مقابلتون خم میکنن و دستتون رو به گرمی میفشارم. نگذارید کارتون رو کم ارزش و بی ارزش جلوه بدن. اونطور که سال 57 خیلی وطن فروشان بودن، مذهبیون، ملا، چپی، مجاهد بودن که نفهمیدن محمد رضا شاه پهلوی کی بود، چی میگفت و چی کار کرد. اونطور الان هم خیلی ها نمیفهمن. دل سرد نشید، یعنی حق دل سرد شدن ندارید. چرا؟ چون ما پشت شماها هستیم. مثل همیشه قوی و پرتوان پیش برید. ما با شما هستیم. هر چند سال هم طول بکشه ما ایران رو از وجود این موریانه ها یا انگل های فاسد نجات خواهیم داد. حالا هیچ وقت ازتون نخواستم اینو، ولی لطفاً این مسیج من رو با لایک و شیرهای خودتون به دست دوستان و بلاگرهای وطن پرستی که میشناسید برسونید به عنوان یک تشکر کوچیک ازشون و تقویت روحیه.